دوستا وقت ما يقول سلام در زی ویدیو میخوایم جواب یک سوال رو بدم که شاید در ذهنی یک بلوک دوستا کسته باشه. سوالی است که مو چرخ از کلو درباره ثقافت گپ میزنی خو یک روز است دیگه یک روز مناو کنی بس جمع کرده بوری دیگه این چیز است که مطلب مو یک موضوع رو گرفته مطلب تمام تایم کسته درباره زو بیشنی کسته بحث و مباحثه کنی دیگه آیا ضرورت از این است یا نی است. برای از که ما جوابی از این سوال رو بدم، پیش از که ما جواب از این سوال رو بدم ما میخوایم کسته یک چند حقیقتای زندگی کسته پیشم بگم از وقت کسته شاید شما خودون چون در جواب از این سوال کسته برسین و ما از او کسته یک کنکلوژنم کسته میگرم. خب ماری طرفی بیان از این حقیقت کسته دوستا شما خبر هستین که انسان که پیر میشه مطلب عمر رسیده که میشه عقل انسان کسته از تیسته کسته میموری یادداشت انسان کسته کم میشه از تیسته کسته اما کوهرنسی که منی دماغ انسان است که مطلب یک نظم که انسان میتونه تیم که تو جوان است یا مستن کسته نیوم عمر است مطلب دزی دوران کسته برین انسان یا مثلا دماغ انسان یا مغز انسان کسته میتونه خیالات را خوب د ترتیب کسته بیده منیش یک نظم بیره منیز یک پیترن کسته تلاش کنه و ابی تر وقتی که مطلب گپ میزنه جمله بندیایش کسته خوب میتونه منظم باشه. د طور مثال کسته نال مطلب ما که قد شما گپ میزنم باوجود از که مطلب ما کوشش کنم که مطلب جمله های خوب مکمل کنم لیکن امکان ازی است پاسیبیلیتی ازی است که مثلا اگر فرض کنم 100 دانه جمله بگم از منی از 100 جمله فرض مثال دا فیصد چی یا 15% چی کسته بیتنه کسته جمله های ما نامکمل باشه امکان ازی است لیکن چرا که 80-85% ازی اکثر جمله ها مثلا کسته غالب اکثر شی اونا کسته مکمل جمله ها است شاید ذهن شما تربایه که یاری مطلب شاید شما مطلب دا فیصد یا 15% چیز زیادی تیم یا که مطلب محسوس نکنی اگر محسوس هم کنی شما ایگنور نمیگه یار اکثر گبایی جمله ازی کسته منظم است یا فرض مثال ما خیالات هر که میگم شاید کسته اگر فرض کنم د عنوان فرضیه اگر ما 100 دانه خیال مطلب من یک ویدیو کسته بیان نم یا قد شما که گپ میزنم میتونه از من از 100 خیال کسته یک دا 15% زو کسته به ترتیب باشه مثلا کسته شکاری بدنظمی باشه در دیگه حساب بگی یا کوهرنس نداشته باشه یا بی سر و پای باشه در گفت زبان آذرگی لیکن چرا که 80-85% از او کسته مطلب منظم است ارگنایز است دیگه خو ریلیتد است به شما شاید دا 15% چرا کسته ایگنور کن یا فرض مثال برین چون فیلتر کنه بگه یار این 80-85% که گپ میزنم مطلب منیز یک کوهرنس است مطلب تمامی از موسته مطلب ما منیز اکسپشن نیم اکثر انسان ها کسته وقتی که ما منیخ یک دیگه که گپ میزنی گفتگونی یا گلوک جمله ها رو نامکمل میلی یا گلوک تارس کسته مو نامکمل انفینیشت میلی یا به ترتیب مگی یا به نظم یا به ربط کسته بعضی از نه کسته لیکن باوجود از او چرا که مو اکثر شی کسته ربط داره بزمزو خاطر کسته مور محسوس نمانی لیکن وقتی که انسان بلی عمر که موره دیگه استیسته اینی نظم اینی ترتیب کست استیسته از بین موره دیگه اون کست جمله ها است نامکمل شده و شروع شه خیالات کست به ترتیب شده و کست شروع شه اینیر کست زوال عقل مگه یا در ترمینالوجی مدیکل کست موره الزایمر یا دیمنشیا کست اینی انتر مگه مطلب استیسته دیگه مرسه کی مطلب دیگه استیج مردوان تاریخ رزیات چی موره کست نماز چی موره نمبراز چی موره حتی دیگه استیج میرسه که مطلب اون اولاد خلانه میشناسه فرض مثال کسته آدمار نمیشناسه نما بخی کسته از ول چیزا میشه دیگه ایر کسته چیز میگه ایر کسته زوال عقل میگه این یک فکر کسته ما میخواستم برایشون بیان کنم خب ما شاید برای دلچسبیشم شاید ایران باشه چرا که بعض اوقات شما میخواندین فرض مثال شما کسته ارتکلار میخوانین یا گوجه کسته میشنوین کیار مثلا کسته دماغ انسان یا مغز انسان هم کسته بالکل رنگ جسم انسان رو رسته اگر تو اکسرسایز نی یوز منی اگر تو بس میتونه تو زوالی شکار زوالی عقل یا فرض مثال الزایمر یا دیمنشیا کسته نشنه لیکن شما یقین شما شاید بای یا نه ما قد مدیکل دکترایی که یک زمان خودون چی پروفسور مدیسن بوده دیگه دکترار کسته پڑاوم کده ما اوش کدوم که زوالی عقل شده
کوش مطلب ترمینولوژیک یوز منه استیل مطلب چرکی ترینینگ شما شده دیگه یک عمر که است دمنیزی پروفشن که است تیر کده مدیکال ترمینولوژی یوز منه لیکن خیالات چی که است کوهرنس نمانده. مثلا ما وش کنم که مثلا شکار الزایمر که شده یا شکار دیمنشیا که شده ما مطلب وش کدام که نمیتونه بعض اوقات حتی که جمله هایش نامکمله، جمله هایش به ترتیب، خیالات به ترتیب او در نظر از خود خیال نکی ما او صحیح گپ میزنم لیکن وادن گوش کردنی ولی فهمیاری دروی سنسیت نمیده دیگه. تو که مطلب یک انسانی که مطلب پروفیشنل آدم است ما علاوه چیزا که است پروفسور وش کدام که مطلب د یونیورسیتی لیول پڑھاوم که د شکار الزایمر شده بالکل د نمزی استیج که است اشد دیگه آدمارم که است مطلب که است یعنی پروفیشنل آدمار که است وش کدام که وقتی که شکار زوال عقل میشه استرگل نه که مطلب کانسپت خور بیان کنه خیال بیان بالکل ساده ساده چیزا که است منی گفتگوش که است استرگل. خب ما چرا گبز کلچر شروع کردم گبز از اینکه مطلب مو چرا قصد بیسم وایسه کنی و ما درباره زوال عقل درو گپ میزنم اندیویدوالز رکسته ما از خاطر زیمو گم کمی تر که افراد شکاری زوال عقل میشه امی تر که است اقوام هم که است شکاری زوال عقل میشه حتی که ما شمور بگم که سیویلایزیشن هم که است دوچاری زوال عقل میشه. البته زوال عقل که مطلب دمنی چیزا که مایه دبلی یک قوم کی مایه یا فر مثال دبلی یک ملک کی مایه دبلی یک سیویلایزیشن کی مایه تا یک بلوک دیر مردمان محسوس نمونه خاص طور پر مردمایی که درون چسته اونا که است زیاد محسوس نمونه لیکن از برو که است زیادتر اونا که است مردمان محسوس منه. خب بیا ما بلکه یک مثال بدم تاکه برای دوستا که است کلیئر شنه یک مثال از گو تاریخ هم نمیدونم اگر چی مطلب مثال زیاد است بیا هم زی مثال هم زی بدم زی ملک معاملهش میشنم بالکل امزی تاریخی موجوده که مطلب شما دینوان نیوز کسته میشنوین امزی دور از خودون متا که مطلب شما بهترین این رابطه کسته د آسانی برقرار کنین. خب پس ما گفتم که داخلی ما کسته کلوژن نونو ما مطلب مثالار میدم که شاید خودونشم در نتیجه برسین لیکن ما کوشنم خودم کسته داخلش نتیجه بگیرم. او مثال کسته مثال امریکا است. شما خبر هستین که اگر شما 25-30 سال پیش کسته اگر شما بورین در او زمان که است گبز گبی امریکن سنچری زدم شد از خاطر زدم شد که گودی تمام نظامار که است شکست ده فی الحال بله دنیا که مطلب اون نظامی که قائم است و نظامی که دامیننت است یی که است اون نظام امریکایی است. فر مثال اگر شما نظام حکومت چر میگیرین شما که است لایف استایل شرکت شما میگیرین شما که است تکنولوژی شرکت میگیرین شما که است ایژوکیشن سیستم شما میگیرین شما پرسوت اف هپینس شرکت میگیرین ایندیویدوال فریدم شرکت میگیرین مثلا شما هر جایی که میگیرین اینا میگم مو بهترینا را که است مو درین ونی دنیا یعنی مو نمبر 1 است یعنی مطلب کانسپت که است. پس دیگه انسانیت یعنی دیگه معاشره انسانیت دیگه سیویلایزیشن اینا دیگه راه نداره بغیر از اینکه مثلا کس امریکن وی آف لایف را کس بگیره دیو امریکن وی آف بزنس را بگیره امریکن وی آف استدی یا ایژوکیشن را بگیره امریکن وی آف انترتینمنت را کس بگیره دیگه شما مطلب کس این کانسپت درو میگیرید که مطلب دیگه دنیا کس استیستی کس امریکنایز کس میشه مطلب این کانسپت بود مطلب کس 25-30 سال پیش لیکن امروز کس که شما خبره که واسکن تی وی چینل ها واسکن اینترنت را شما خبره توکن فر مثال کس شما هر سورس که شما میگیرین چاهی که شما سوشل میدیا رو میگیرین مین استریم میدیا که شما یوز منین شما این خبره که بار بار شما شایدی گبار بشناسین گبی دی دلارایزیشن که گب زده میشه گب ازی میشه که فر مثال که دیگه طاقت هم مثال دینوانی مثال چاینا رشیا که یا مثلا که ایران که و امیتر دیگه ملکا که کوشش نه که اونا که یک الټرنیټیو بیره بلکه الټرنیټیو ونار مګینا رایزینګ پاورز است اینا کسته درو امریکن ډامیننس کسته د امریکن هیجمنی کسته چیلنج بن ډی ډالرایزیشن مستن اقتصاد امریکا چیلنج ش پولیټیکل سیستم ش کی د انوانی ورلد آرډر بو دور کسته درو کسته چیلنج مشه دیگه مطلب علاوه ازو که بالکل فیزیکل یا ملیټری والا که شو چیلنج مثلا نال د انوان مثال د منی خاور میانه یا منی میډلیست که شما میگن امریکن چیزر که چیلنج میشه ترد میشه فر مثال یمنیا است شما میگن که د منی دریای سرخ که درو چیلنج میشه رای کشتیرانی که درو برش چیلنج نه یا دیگه طرف که بو یوکرین رو میگن که درو ملیټری والا که درو باوجود مخالفت امریکا باوجود مخالفت چیزاش که درو که
گرفته میشه مثلا که است در اونجی او طاقتایی که مثلا اینا فعالونه اونا درو کرش میشه. خب برایزی خب ما نالی که است شما یک مثال دادم مطلب از اندیویدوال از بعد که است در عنوان یک ملک است اینی است که خالی امریکا باشه مثلا شما ایر که است دبلی یک ملک تهذیبا که است یک ملکای ملک طاقتا که است می سیم اگزمپل که است میتونن امپلای کنیم مثلا که اپلای کنیم بخشش باشه لیکن ما که نمیخوایم زیاد تایم شما رو ضایع کنم امیدم که شما خودتون چون در گو نتیجه که رسیده باشین. خب اینال که ما دومنه ایسی پوینت میگم که او که جوابی نزی سوال میشه که مو چرا دوباره کلچر که است باید بیس دیسکشن کنی صرف که در یک حد داره که مو که محدود نکنی دیگه. ما متر گفتم که یک اندیویدوال وقتی که شکاری زوال عقل میشه امیتر کست یک قومم کست میشه لیکن کست زوال عقل کست سیلوی امیتر که اندیویدوال خود چست استی ریالایز نمونه است نما کست زیاد چی مور است نمبرا کست است زیاد چی مور استرگل نمگه چاپیر د کجایشتم وزو است کست زیاد میشه دیولپ میشه امیتر که قوم کست است کست وی اف لایف وی اف تینکینگ وی اف چیزش کور کټه کده گرو کده رایز کده یک نظام بنیاد چشته دور کست است اونا کسته ازیاد چی مورا اونا کسته است اونا کسته چه زمان دیگه شما میگن که مثلا کسته او فری اکانومی کسته یا فری مارکت اکانومی که امریکا کسته زمان بریش کسته استاده بود مطلب کسته بریزو کولد وار کد مطلب د مقابل کمونیسم کسته بلیزو مقابله شد دیگه او کسته است او فری مارکت اکانومی کسته است از بلیزو پس موریا فر مثال اون نظامی تعلیمی که مطلب داشتن یا اندیویدوال فریدم که منیز داشتن است کسته زو درو عقب نشینی نست است کسته زو درو پس مور اینی مثلا شما ایر دمنه کلچر شمینگرن شما کسته ایر دمنه نظام تعلیم میگرین شما کسته منی اقتصاد میگرین شما کسته منی میلیتری کسته یک زمان کسته دمنه جنگی که مطلب خلاف جرمنی شد جنگ جهانی دیوم اگر امریکا مطلب روس را سپلای نم کرد شاید روس کسته توتالی جرمن کسته روس را میگرفت مطلب امریکا کسته سپلای کرد لیکن امروز کسته دمنه میلیتری والا کسته درو توخ منی سپلای کسته بریش کسته مسئله میشه. اینی مطلب تمامی نشانیا کسته نشانیای زوال عقل یک ملک کسته نشانیای زوال بشک یک ملک امریکا کسته منیزی کسته ریالایز نمونم تر یک فرد که درو زوال عقل مشه و کسته ریالایز نمونه بس این صرف محدود د امریکا نه این صرف محدود د اندیویدوال نه هر فرد این مطلب قانونی فطرت است که رومانی فیزیکس انتراپی مگی دیگه مثلا کسته او اینه که مطلب حتی که فرد انسان باشه همانی نیچر هر چیزی که است او کسته یک نظم که در نظم زو کسته تخریب شده مور بریزی کو نظم خور نگاه کنه دیگه او کسته باید چیکار کنه انرژی اسپند کنه باید او کسته خود مسلسل تلاش کنه مسلسل کوشش کنه که نه صرف اون نظم نگاه کنه بلکه اون نظم بهتر کنه دینوان بلکه ما مزید مثال بدم مثلا ما صرف شمور عقل را گپ زدم چرا که مطلب لیکن علاوه عقل شما فیزیکال هیلت شما کسته شما اگر کسته اکسرسایز نکن شما اگر خوراک اور بیلنس نکن شما اگر مطلب کسته بریزی تلاش کوش نکن امی هیلت کسته خودی دیگریډ شده مورا کسته دیگه بریزی که تو هیلت خور مینتین کنی می خود یک جسمانی نظم که تو در دینوان هیلت کی اور مومگی یعنی می خود امزی کسته شکاری شکست ریخت کسته مشه اگر شما کسته مینتین نکنین دوستیا کسته اگر شما مسلسل بری دوستیا کسته تین نکن دوستیا خور مینتین نکنین بلیش کسته تایم ندین خرچه نکن چیزای نکن و است دوستیاشم ختم شه رشته داریای نمیترسته جاب خور بگیرین استدی خور کسته بگیرین اگر شما مسلسل مطالعه نکن مسلسل چیز نکن است زیاد چه موره نمو کسته چند سال بعد گذشت چیزه کسته تو داون گرید میشی دیگه هر چیز کسته که تو بخوای چای که او علم باشه چای که دوستی باشه چای که رشته داری باشه چای که صحت باشه چای که حتی که عقل تو باشه تمام چیز کسته او نظم کسته اور تو باید برای مینتین برای کسته برای از او کوشش کنی که او مینتین شنه دیگه علاوه از او کسته خاندان میترسته مثلا تر یک خاندانه اما تر یک محله است اما تر یک قوم است اما تر یک ملک است هر چیزی که مطلب تو یک نظام داری بریزو که تو مینتین کنی تو باید بریزو مسلسل کار کده بوری کوشش کده بوری بریزو بس تمام کټه خطره
است کی دیگه نظام که است اون نظام که است کوشش که تور چپا کنم تر که ما مثلا نظام امریکا رو متعدد عنوان مثال دادم امریکا هم گفت بس مو دنیا شکست دی یعنی امریکن سنچری است لیکن دیگه پاورز که است رایز که چاینا آمد رشیا آمد ایران آمد دیگه ملکا که است درو که است سر طاقت که ما نو کوشش نکی نظام رو که است از بین ببریم نظام رو که است مثلا کم سے کم اگر ټوټل از بین نبره شر د مقابل یک نظام دیگه باید ریپلیس که است کنن یا فر مثال کم سے کم ور بیلانس کنه دیگه همزو خاطر که است تو که است برایزی که چیزا کنی تو مسلسل چر که یک نظام که است و قد دیگه نظام ها انترکت منه این انترکشن ازو که است میتن یک نظام را که است استه کمزور کنه اور شکاری زوال کنه دیگه همزو خاطر مو وقتی که گبی ثقافت رمیزنی ثقافت از مو کسته دبنی خلا اگو چیز نیه وجود نیه او ثقافت کسته د مابینی دیگه اخوام است د مابینی او ثقافتی که مدری یک طرز زندگی که داره یا یک نظم که تو د اونجی ایجاد شده من یک معاشره کسته او برای افراد ازو مردم کسته اکسپوز رسته هر روز اونا کسته دراما تونه مختلف دراما ترکیش تونه دراما پاکستانی تونه دراما ایرانی کسته تونه یہ تمام ازو کسته influence نه دراما ایندین تون فیلم ایندین کسته مشاهر سانگز از نه کسته مایا پولیتیکل ایدیا کسته مایا مختلف نظام اقتصاد کسته مایا دیگه نو عقاید عقیده کسته اونجا مایا نو کسته دیسکوریا مشه نو نظام تعلیم مشه نو هر چیزی که مطلب هر خیال و هر چیزی که مایا تمام از نکسته اونا مختلف نظام های دیگه یک نظم که اینجاسته این نظم رکسته میتونه دوچار شکست و ریخت کنه بشک این نظم ریزه نظم که از رگو جورنه دلیولی کلچر کسته بالکل بنیادی ترین نظم یا بنیادی ترین نظم است که من یک قوم یک معاشره وجود داره لیکن امی کسته هم دوچاری خطره مشه از وقتی که قد دیگه نظم کسته و چکار بشه که انترکت خاص طور پر اگر اون نظم کسته طاقتورتر کسته باشه بزمزی خاطر اینالی مطلب شما شاید در نتیجه رسیده باشین که شما صرف مو نمیتونی بگیار مو یک روز کلچر دی مناو کدی بز مو کسته کلچر ازرگیر مو بچاو کدی بز مو کسته ثقافت خور سیف کدی سیکیور کدی بز یعنی کسته خدمت کدی بز مو کسته جا بز مو ختم شن نه برای ازو کسته تو باید مسلسل کسته تو باید گفتگوش نه گبز دشنه تا که ای قد هم زمان خو کسته قد دیگه کلچرا قد دیگه ثقافتا قد دیگه انفلوئنسز که مایه قد از نکسته هم قدم باشه هم برابری کنه تا که این نظم بمونه اگر نمونه بزی کسته دوچار زوال میشه که مو ترکی حاضره که امروز دوچار زوال است یک کلان وجهش این میسته که او کسته از باقی دنیا کسته پس منده دینال شما اگر یقین که نمیگن فوتوات تو کنین یعنی مطلب اینترنت تا پیش تمام شما است دیگه شما یوتیوب دارین سوشل میدیا دارین شما اگر فوتوایی که مثلا کسته یا ویدیوهایی که ویدیو تیپ شده شما یک 80-90 سال کونه کسته ویدیو تیپ توکن از یوروپ توکن از علاقه از مور کسته مردمای از مور توکن حتی که شما کونه زمان را کسته ببرین حتی که شما مردمای یوروپ و مردمای ترکی را توکن مردمای یوروپ و مردم فلسطین مردم ایران را توکن مردم ایندیا را شما توکن شما مینگرنین که فول واضح مفهمین که اینی مردم زوال اینی مردم کسته درو طرف عروج است اینی مطلب شما از هر چیزی مطلب بیشک او ویدیو ها سایلنت است شما از طرز خانه شی مردم شی لباس شی رفتار شی کار شی از هر چیز شما فهمید کدام مردم در عروج کدام مردم زوال فول صرف از یک ویدیو سیمپل ویدیو تیپس کسته تمام چیز کسته برایشم کسته واضح منه دیگه اینی امروز که مطلب آزره که زوال شده وجود چه از وجه چیزی است که مطلب یک 2-3 نسل پیش که آزره بود اونا کست از دنیا بالکل کٹ شد اونا کست نتونست دیگه وقتی که دیگه مطلب دیگه نظم که ماد اونا کست کافی زور بود دیگه این نظم آزرگی که داشت ور کست کرش کرده هشت دیگه امروز هم کست که مو دوچار زوال استی و درو سوال از ما میشه میسته که موی زوال را چطور ریورس میتنی چطور روگ میتنی و ایر چطور ریورس میتنی بریزی که مو ریورس کنی بریزی که معجزه کنی بریزو که است تو باید مسلسل بریزی بیس کنی مباحثه کنی گپ دی کار کنی تلاش کنی کوشش کنی که این تراپی ریتمو سلو کنی یا مطلب ریسٹاپ کنی اور کسته مو ریورس کنی تاکہ مطلب مو بیتنی معاشره از مو کسته دوباره کسته منظم شونه دوباره کسته منیزو نظم کسته شکل بگیری همین نظم کسته از بین نره توتالی کسته دیگه برای ازو کسته دیگه این کار یک فرد نیه
افکاری هر فردی معاشره است دیگه مزو خاطر ذره دی ای که مو مسلسل گپ میزنی مسلسل بیسنیم وایسه منی از خاطر زی که مردم اویر شنه مردم شعور شی بال بوره مردم کسته لیولی فکر و چیزیش کسته که بال رفت و کسته خود به خود کسته اونا نظم کسته منیش مایر وای ذره دی گفتو از منی است که مطلب نظم چای که فردی باشه نظم چای که خانواده باشه نظم چای که منی قوم قبیله باشه نظم چای که در صورتی یک جامعه باشه در هر لیول که هر کس هر چقدر که منظم باشه همون کس که است اونا از زوال دور میشه همون کس اونا طرفی عروج میره امیدم که تایم شما ضایع نشده باشه و شما که از این ویدیو گوچیس یاد گرفته باشین دوستا اگر شما سوال دارین یا شما خیال شما که مثلا کسته ما کسته ایره صحیح چیزا نه کده باشم مثلا کسته قد خیال از ما مطلب شما دیسگری کنین یا فرض مثال شما خیال کنین که ما کنوینسینگ والا گپ زدن باشم یا صحیح توضیح دادن نشده باشم یا شما از ما که بهتر ایده داشته باشین شما کسته میتونین گپ خوره نقطه خوره یا هر پوینت که دارین دزما کسته بیرسن ما کوششم که در اولین ترین فرصت کسته جواب شما را قد کامنتری صوت کسته بیدم یک جهان تشکر